سلام کاوه من، چطورین؟ برگشتم من با یه قسمت دیگه از پادکست چجوری خواسته ها آرزوامون رو جذب کنیم. نمیدونم شاید بعدا روش یه اسمی بذارم، ولی فعلا که هیچ ایده‌ای ندارم. فقط خواستم که شروعش کنم و پشت گوش نندازم و هرچه سریع‌ترین اطلاعاتی که دارم و دوست دارم به دستتون برسونم و واقعا امتحانش کنین. و خیلی دوست دارم که ببینم این چیزایی که توی زندگی خودم جواب داده مثلا برای بقیه چطور جواب میده. خب دفعه پیش صحبت کردیم در مورد اینکه چجوری با یه عطر، حالا سپویل نمی‌کنم برای کسی که گوش ندادن، حتما توی قسمت این بالا توی ویدیو توی کارت میذارم که اگه اون ویدیو رو ندیدین برین قسمت قبلم حتما گوش کنین. چجوری با حتی فقط یه دونه عطر و نه فقط عطر، با یه شم، با یه بو میتونیم سریعتر به خواستمون برسیم. و من اصلا چیزای حالت کلیک بیت نمیذارم. کلیک بیت یعنی این که مثلا یه چیزای چرت و پرتی مینویسی توی سابجکت ویدیوت که مردم فقط کلیک کنن و بیان ببینن که تو چرت و پرت گفتی. واقعا اینطوری نیست. یعنی من هر چیزی که مینویسم دقیقاً همونو میگم و فکر نکنین که مثلا یه چیزی دارم میگم شما برین مثلا چی میگن، قلاب میگن که کلیک کنین برین گوش کنین ببینین چی گفتم بعد ببینین که این داشت چرت و پرت میگفت. نه، واقعا شما مثل دوستای منین و میبینین دیگه من دارم انگار که مثلا باهاتون تلفنی حرف میزنم، ویدیو کال میکنم، انگار مثلا وایس داریم میذاریم. چون مثلا من کلا از دوستام دورم، هر موقع میخوام باشون صحبت کنم بر هم دیگه وایس میذاریم. احساس میکنم که دقیقاً برای شما هم دارم وایس میذارم و شما قراره بیاین اینا رو گوش کنین و بعد مثلا با هم دیگه صحبت کنیم دیگه مثلا در موردش. خب این قسمت چی میخوایم بگیم؟ این قسمت میخوایم از یه تجربه‌ای صحبت کنیم، تجربه من که اصلا می‌بینی صدام عوض میشه، دارم با هیجان حرف میزنم، خیلی هیجان زدم اینا رو بهتون بگم. میخوام راجع به یه تجربه‌ای صحبت کنم، تجربه جذب خودم که زمانی اتفاق افتاد و من این کار رو انجام میدادم که اصلا نمیدونستم قانون جذب چیه و سنم خیلی کم بود و اصلا نمیدونستم قانون جذب چیه، بلد نبودم و هیچ ایده‌ای نداشتم که دارم چی کار میکنم و این کاملا اینتویشن، یعنی چی میگن، کاملا با قلبم، دلم و با چی میگن اینتویشن چی میشد خدایا، با شهودم بود در واقع و این کار رو انجام میدادم ناخودآگاه. حالا چی بود؟ فکر میکنم خیلیاتون این کار رو توی بچگیتون انجام داده باشین، شاید گاهی هنوزم انجام میدین. مثلا دیدین سوار ماشین میشین، هدفون میذارین گوشتون یا حالا ضبط ماشین روشنه، شما اینطورین که مثلا احساس میکنین که مین کاراکتر، این نقش اصلی یه فیلم یا یه موزیک ویدیوین و مثلا یه اتفاقایی داره میفته، یه همچین حالتی. من اینو چجوری پیاده میکردم؟ توی خونمون آهنگ میذاشتم با صدای بلند و از این ور خونه میدویدم اون ور خونه و واسه خودم داستان درست میکردم انگار که توی یه فیلمم. و خب من از بچگی دوست داشتم که بازیگرشم، هنوزم دوست دارم. آره خلاصه این علاقه‌مو تعمیم داده بودم به اینکه مثلا اون چیزایی که میخواستم و به دست بیارم، ولی خب نمیفهمیدم که دارم چیکار میکنم. در واقع اکتیولی داشتم منیفستیشن انجام میدادم ولی خب نمیدونستم دیگه. و خب مسخره خاص و عام شده بودم. مام بابام میگفتم بابا دختر تو چی کار میکنی؟ مثلا هنوزم میگن یادته اون موقع مثلا تو از فکر میکنم خدایا دقیق نمیدونم 4 سالم بود، من اولین خاطره‌ای که دارم توی یه خونمون که یه دونه لباس باله بود، لباس حالت ژیمناستیک باله هست، یه دامنای کوتاهی با شلوار نه چی جوراب شلواری از اونا پام بود و یه دونه میز کوچولو داشتیم، از این میزایی که وسط خونه است، وسط پذیرایی، و من دورمون میدویدم. اولین خاطره‌ای که یادم میاد از این کاری که انجام میدادم، حالا شاید قبل‌ترم انجام میدادم. خلاصه مامان آدمو در می آوردن و میگفتن که مثلا از این ور خونه میدوی اون ور خونه، مثلا چی کار میکنی؟ تو ذهنت داستان میسازی. همیشه هم باید چراغونی میکردم خونه رو و این کار الان دارم خودم رو اکسپوز میکنم و در ملأ عام قرار میدم که شما مسخره‌ام کنین. چراغونی میکردم خونه رو و آهنگ با صدای بلند میذاشتم طوری که همسایه‌ها صداشون در میومد. الان یکی از دوستای
بچگیم که همسایه‌مون بود و هنوزم ما هم دوستیم میتونه بیاد تایید کنه که همیشه صدای آهنگ من میرفت و مامانم میگفت مثلا چیکار میکنی، چرا مثلا ساعت 2 بعد از ظهر مثلا آهنگ نذار، دعوا میکرد. مثلا گفت هر موقع میخوای بذاری 4 به بعد بذار که مثلا کسی خواب نباشه. anyway آهنگ میذاشتم، چراغونی میکردم، آهنگی که دوست داشتم دیگه. خب مثلا باش حال میکردم، از این ور خونه میدویدم اون ور خونه و فکر میکردم توی یه فیلمم واقعا و شخصیت اصلیش منم. و چی رو جذب میکردم؟ من یه پسری رو دوست داشتم وقتی که بچه بودم. حالا خیلی زود شروع کرده بودم، میدونم من کوچولو بودم، از یه پسری خوشم آمده بود. نمیدونم توی ویدیو قبلیم تا حالا منشن کرده بودم اینو یا نه، ولی خب حالا جلوتر متوجه میشیم. این پسر رو من دیده بودم و من مثلا 7 سالم بود، من فکر کنم 8 و نیم 9 سالش بود. بعد دیگه اینجوری بودم که خب این پسر نشسته مثلا داره دور منو نگاه میکنه و نگاهش رو خودم حس میکردم و من حتی وقتی میرفتم مدرسه احساس میکردم که یعنی تصور میکردم، در واقع به این میگن assuming، یه چیزی رو در نظر میگیری، حالا تو اونجوری در نظر میگیری، حالا میتونه باشه میتونه نباشه. در نظر میگرفتم که اون پسر از بالای دیوار مدرسه داره منو دید میزنه و شاید خودش اینا رو ندونه که این کارها رو من میکردم. اینا تو ذهن خودم بود و آهنگ میذاشتم دیگه. خلاص هر جایی که میرفتم من فکر میکردم که یه استاکر دارم که در واقع میشه همون کسی که همیشه دنبالته و حواسش بهت هست و اون شخص مثلا اون پسریه که دوستش داشتم. من واقعا میگم با این روش که فکر میکردم من مین کاراکتر یه موزیک ویدیو یا یه فیلمم و یه کسی همیشه داره من نگاه میکنه، شاید باورتون نشه ولی باید بگم که این پسر رو جذب کردم و چند سال بعد من فقط این پسر رو 1-2 دفعه دیده بودم به واسطه اینکه حالا یکی از فامیلای خیلی دورمون بود، یعنی فامیل که نبود، در واقع یه شخصی بود که فامیل خونی نمیشد. فقط اون موقع دیده بودمش و من چند سال این کارو کردم و بله شما ممکنه چند سال ممکنه نیاز باشه که یه چیزی رو هی تکرار کنید، انجام بدید، توش ناامید نشید و ممکنه چند سال طول بکشه و شما نباید بگین که خب دیگه تایمش تموم شد. شما نمیدونید تایم الهیه یه چیزی کیه و اینا باید بدونید که منیفست کردن اصلا به این معنا نیست، یا حتی مثلا اسپل زدن و جادو زدن، فکر می‌کنم توی پادکست قبلی هم گفتم، اصلا به این معنا نیست که شما تایمش رو تعیین می‌کنین که کی اتفاق بیفته. ببخشید من یه دقیقه دیگه صدام دست رفت. فقط به این معنیه که شما اون چیز رو به دست میارین، تایمش، زمان الهیش و اینکه چطور به دست شما برسه اصلا به ما مربوط نمیشه، به شما مربوط نمیشه. خب اگه که به این فکر کنی که وای چه جوری اتفاق بیفته و اینا، اصلا خلل ایجاد میکنی توش. حالا بذار این داستانا بگم. آره خلاصه که این پسر رو بعد چند سال، من فکر میکنم 5 سال طول کشید که جذب کردم. نمیگم دائما این کارو میکردم، دائما مثلا شاید اون وسط ها مثلا یه پسر دیگه هم برفرض خوشم میومد، ولی هیچ وقت اون پسر رو فراموش نکردم، یعنی همیشه ته ذهنم بود و توی نقشام و فیلمایی که برای خودم بازی میکردم نقش بازی میکردم. ببینین دقت کنین کلمات کلیدی دارم میگم که آخر سر به این برسم، به این نکته. نقشی که بازی میکردم، نقش اولش من بودم و نقش دومش که اون کسی که من میخواستم بود اون پسر بود. و 5 سال گذشت و من خب دیگه ذره بزرگتر شده بودم، 12-13 سالم شده بود و ما دوباره همدیگه رو دیدیم و ما با هم دوست شدیم و میخوام بهتون بگم که قانون جذب واقعیه. قانون جذب واقعیه بچه‌ها. اون شخص کسی نیست جز همسر الان من، یعنی عشق اول بچگی من و همون کسی که چندین سال چجوری بگم دیگه جادو جنبش کردم با فکرام، نشوخی میکنم، باهاش ازدواج کردم دیگه. بعد البته خیلی سال ما با هم بودیم، ما 16 سال با هم دیگه بودیم و 16 سال یا 14 سال یادم نمیاد. خلاصه چند ساله که ازدواج کردیم، ولی اون موقع که ازدواج کردیم 14 سال رو فکر میکنم. آره الان 16 ساله. به هر حال خواستم به این برسم، خواستم به این نکته برسم که شما باید assume کنید. خب assume کردم، میخوام کامل براتون باز کنم یعنی چی. همه جا میگن که law of assumption, law of attraction. assumption یعنی که شما یه چیزی رو در نظر میگیرین، کلمه فارسیش اصلا یادم نمیاد،
فرض میکنید یه چیزی رو فرض میکنید. بر فرض میکنید که مثلا الان میخواید برید بیرون، جلوی در کافتون، کافه‌ای که همیشه میرین، جای پارک پیدا میشه. فرض میکنید. خب حالا میتونه باشه میتونه نباشه، ولی شما فرض میکنید، فرض رو بر این میذارید که هست و این خیلی قویه. شما میتونید فرض رو بر این بذارید که یه شخصی شما رو دوست داره، حتی اگه بهتون گفته باشه شما رو دوست نداره، و شما بگین که نه این چرت و پرت گفته، و توی ذهن شما فرض اصلی بر این باشه که این شخص عاشق منه و انقدر این کار تکرار میکنید و بهش میگن چی میگن، متوهم میشین در واقع در موردش. اصلا کلا متوهم بودن باعث جذب یه چیزی میشه که اون شخص واقعا عاشق شما میشه. و حالا من واقعا نمیدونم که اول من از همسرم خوشم اومد یا اون اول از من یا همزمان، یا حالا دست سرنوشتم بوده، خیلی چیزا میتونه باشه توش دخیل باشه. من حالا یه مثال از زندگی خودم زدم که فقط بهتون بگم و یاد بدم، ولی به هر حال یکیمون اول یکی دیگر رو جذب کرده و این اسامپشن رو گذاشته که شخص مقابل من دوست داره. من که کاملا یادمه، من بچه بودم به مامانم گفتم که من از این خوشم اومده، خیلی کوچولو بودم، گفتم که من از این خوشم اومده، میخوام با این ازدواج کنم، من با این ازدواج میکنم و فرض رو بر این گذاشتم که با این آدم ازدواج میکنم. نمیگم اصلا فراز و نشیب نداشتیم و همه چی عالی بوده، نه، ولی من همیشه فرض رو بر این گذاشته بودم و انگار میدونستم تهش قراره این باشه و دقیقاً شما هم باید همین کار کنید. و حالا کل داستانی که گفتم اینه که شما باید نقش بازی کنید، نقش در راستای اون چیزی که میخواین بشه. نقش بازی میکردم من دیگه، آهنگ میذاشتم از این ور خونه میدویدم به اون ور خونه. اینا چیه؟ اینا بردن بالای ارتعاشه، ارتعاش خودم با چراغونی کردن خونه، با آهنگی که دوست داشتم می بردم بالا و فکر میکردم که نقش اول زندگی خودمم که هستم، واقعا مین کاراکتر زندگی خودمم و خودم خلق میکنم و من زندگی خودم واقعا میگم یکی از این طریق خلق کردم و یکی بازی سیمز. شاید باورتون نشه من زندگی که دوست دارم و توی سیمز میسازم و باور به خدا قسم مثلا 2 سال بعدش به اون چیز میرسم، انگار که مثلا آردی رفتم اون کار رو توی اون بازی انجام دادم، توی سیمز انجامش دادم و دیگه زندگیش کردم. وقتی شما یه چیزی رو زندگی میکنین، حسش رو میگیرین، فرقی نداره شما یه چیز مجازی، یه بازی مجازیه، توی یه فیلم نقشه یه فیلمی رو میگیرین میرین بازی میکنین یا هر چی. ندیدین مثلا، یعنی شنیدین که مثلا میگن بازیگر افسردگی میگیرن وقتی یه نقشه سختی رو بازی میکنن، به خاطر اینکه جاش زندگی میکنن و واقعا حق دارن که حالشون بد بشه. شما وقتی یه چیز رو زندگی میکنین آردی دارین به یونیورس این پیام رو به کائنات میدین که من این زندگی رو دارم آردی و اون بیشتر به شما اون زندگی رو میده. و اگه بخوام نکته‌های کلیدی آخر این قسمت رو بگم، 1، وایبریشنتون رو با آهنگایی که دوست دارین ببرین بالا. مثلا هر آهنگی که دوست دارین رو زیاد گوش کنین. مثلا من خودم پارسال خیلی میرفتم دویدن یه روشیه که خب یه نوع ورزشیه که ارتعاشو خیلی میبره بالا و اصلا حالا مجبور نیستین شما بدوین. من مثلا یوگا میکنم، انرژی میره بالا. شما میتونین برقصین، میتونین کیک بوکسینگ انجام بدین، میتونین پیلاتس کنین، هر کاری که هر چیزی که توی بدن شما، توی چاکراهای شما حرکت ایجاد کنه و انرژی زنانه شما رو ببره بالا. و اون آهنگم خب یه چیزیه که موزیک میدونین دیگه خیلی ارتعاش آدم میبره بالا. همزمان این دوتا با هم اتفاق بیفته، موزیک و اون حرکت شما رو خیلی میبره توی سطحی که شما میتونین الان، یعنی یونیورس میگه اوکی تو الان توی ارتعاشی هستی که میتونین جذب انجام بدی. یعنی جذب که دائما داری انجام میدی، میتونین جذب خیلی خوب انجام بدی. و وقتی که میرین میدوین یا ورزش میکنین یا آهنگ گوش میدین حالتون خوبه، تصور کنین اون شخصی که دوست دارین مثلا چه میدونم داره میاد دنبالتون، تصور کنین ماشینی که دوست دارین بخرین قراره مثلا الان برسه دستتون. هر چیزی فرق نمیکنه، هر چیزی که میخواین جذب کنین و اون لحظه که دارین مثلا میدوین ورزش میکنین حالتون خوبه و دارین آهنگ خوب گوش میدین، تصور کنین که داره اتفاق میفته و خودتون رو بزنین به اون راه، خودتون رو بزنین به بخش خریت، به دیوونگی، به توهم و نقش بازی کنین، بازیگر زندگی خودتون باشین، مین کاراکتر زندگی خودتون باشین و خلق کنین. و میخوام این قسمت رو اینجوری تمام کنم که چند دقیقه رو میکروفون رو بدم به همسرم که اونم هر چیزی که
دوست داره به شما بگه، نمیدونم به دلش افتاده بود توی این پادکست توی این قسمت باشه. حالا اگه دوست داشتین حتما توی کامنت ها بهم بگین که دوست دارین حالا بازم توی قسمت بعدی هم بشنوین یا نه. اونم حالا از چیزایی که دوست داره بهتون بگه در مورد جذب و قانون جذب و اینا صحبت میکنه. و فعلا از سمت من دیگه خداحافظ تا حرفای همسرمو بشنویم. سلام بچه‌ها، امیدوارم که تو بهترین حالتون باشین. خیلی خوشحالم که الان میتونم راجع به اتفاقایی که توی زندگیم افتاده، چیزایی که یاد گرفتم و ازشون استفاده کردم و نتیجهشون رو دیدم توی زندگیم، میتونم براتون صحبت کنم که مستقیم میرم سر اصل مطلب. ببینید بچه‌ها، از نظر من توی زندگیم این چیزی که تجربه کردم این بوده که توجه خیلی مهم بوده توی زندگیم. یعنی شما اگر میخواید چیزی رو به دست بیارید، چیزی رو داشته باشید، هر چیزی رو توی زندگیتون میخواید داشته باشید، نمیتونید برید به چیزی که مخالف اونه یا در تضاد باش بهش توجه بکنید بعد بخواید که مثلا اون یکی چیزی که شما دوست دارید توی زندگیتون باشه. برای مثال مثلا شما نمیتونید عاشق مثلا یه ماشین خیلی خوب باشید، عاشق یه خونه خیلی خوب باشید، بعد برید توی خیابونای پایین شهر مثلا قدم بزنید، همش خونه‌های حالا قدیمی رو نگاه کنید، ماشینای قدیمی رو نگاه کنید، بعد بگید وای این چیه، قور بزنید. یا حتی مثلا قورم نزنید، همون ماشینی که دارید نگاه میکنید، همون خونه‌ای که دارید نگاه میکنید، اون حستون رو بد کنه. ببینید احساس و توجه مهمترین چیزیه که شما رو میتونه به خواستتون برسونه. حالا یعنی چی؟ یعنی اینکه شما با حس خوب به چیزی که میخواید توجه کنید. حالا این حس خوبی که میگم، شما یه موقع یه کاری رو دارید انجام میدید، یه موقع توی یه کاری هستید، به اون کار حس خوبی ندارید، هر چقدر توجهتون رو بذارید روی چیزایی که میخواید، باز با حستون همراستا نیست. یعنی شما باید نگاهتون، تفکرتون، حستون، اون خواستتون با هم دیگه همراستا باشن. نمیتونه یکی از اینا بره یه جهت دیگه، بقیه همه مستقیم برن سمت هدف. هر موقع همه اینا رو تونستید کنترل کنید توی یه خط، میتونید به هدفتون برسید. و اینکه مهمترین چیزی که توی این قضیه هستش که کسی نمیدونه و کسی هم اینو نگفته، چیزیه که بچه‌ها توی یه روز دو روز این اتفاق نمیفته، توی استمرارش اتفاق میفته. یعنی شما حس خوبی که الان دارید، توجه خوبی که الان دارید که میخواید اون چیزی که میخواید رو جذب کنید، این الان برای شما نمیسازه. این برای مثال میزنم، تو زندگی هر کسی متفاوته بسته به اون توجهش و حسش. این باعث میشه که شما، برای میگم هر کسی متفاوته، برای یکی باعث میشه 1 ماه دیگه توی زندگیش بیاد، برای یکی 3 ماه دیگه، برای یکی 1 سال دیگه، بسته به اون استعدادی که دارید توی اون قضیه و بسته اون چیزی که یاد گرفتید میتونید انجامش بدید داره. پس از امروز من براتون میگم برای جذب مهمترین نکته‌ای که من توی زندگیم یاد گرفتم توجهه. بچه‌ها توجه ما آدما یاد گرفتیم توجه اون رو ناخواسته هامونه. وای چرا این اونجوریه، وای چرا اینجوریه، این چرا بده، چون ازش تغذیه میکنیم. بیاید از امروز به یه مدت خاصی، مدت 2 ماه 3 ماه، خواستتون و توجهتون رو با هم یکی کنید. یعنی آقا توجه کنید به چیزایی که میخواید. مثلا بگید آقا مثلا من چه میدونم 10 میلیون پول میخوام. به این توجه نکنید که چرا حساب من خالیه. حالا هر کسی تو زندگی خودش میتونه یه مثالی داشته باشه. بگید من اینو میخوام. توی ذهنتون یه جا میرید دارید میگردید جا پارک نیست، نگید وای چرا جا پارک نیست، چرا همیشه من جا پارک. بگید من جا پارک میخوام. بگردید دنبالش، نبود اشکالی نداره. انقدر اینو تمرین کنید، انقدر حستون رو خوب کنید بره تو ناخودآگاهتون واسهتون کارو در میاره توی زندگی. یعنی اون ناخودآگاه میبرتتون سمت خواسته هاتون. پس چی شد؟ اگه بخوایم توی یه جمله خلاصه بگیم، توجه، تفکر، نگاه و هدفت باید با هم دیگه یکی باشن. یعنی همه اینا باید توی یه راستا باشن. باید توجه تو بذاری روی چیزایی که میخوای، توجه روزمرت، توجه های ریز ریز روزمرت جذب زندگی تو هن. یعنی تو هر چقدر به هر چیز ریزی توجه میکنی توی روزمره، حست هر جوری که تو روزمره هست، میانگین اون
فردا و پس فردای تو رو میسازه. پس سعی کن در طول روز حست خوب نگه داری، حتی اگه حالت بد بود، حتی اگه هر جوری بود، یه جوری حال خودتو خوب کنی، حستو خوب نگه داری و توجهت روی چیزایی باشه که میخوای و دوست داری. این خودش یکی از تمرینایی که کمکت میکنه حستو خوب نگه داری. ممنونم ازتون که به حرفام گوش کردین. امیدوارم به دردتون بخوره، تو زندگیتون بتونید استفاده کنید. من استفاده کردم، واقعا نتیجهشو دیدم. بچه‌ها استمرار مهمترین چیز تو این قضیه. یادتون نره یه روز دو روز نیست، تو این قضیه استمرار داشته باشید، یه جوری که بشه جزوی از وجودتون، بشه جزوی از زندگیتون. بعد نتیجهشو تو زندگیتون میبینید، شگفت زده میشید واقعا. خداحافظتون.